نشری نباتی برنامه تلویزیونی پیغام منظری شماست. السلام علیکم. در مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهری پنجکنت با اشتراک معاون رئیس ولایت سوخت ظریف میردادو و رئیس شهری پنجکنت عبدالخالق خالق‌زاده و دیگر مسئولین مشورت کاری وابسته به استفاده عقلانه زمین، جمع‌آوری بی‌تلفی حاصل، ذخیره مواد خوراکواری دو ساله برای هر یک اهل‌ها و دیگر مسائل مهم روز بررسی گردیده در نزد رهبران مسئول سپارش‌های مشخص گذاشته شد. معاون رئیس ولایت سوخت ظریف میردادو برای اجرای دستور سپارش‌های اساس‌گذاری صلح و وحدت ملی پیشروی ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس ولایت سوخت، معاون اولی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رجب‌بای احمدزاده، با رهبران کارخانه و تشکیلات‌ها، خواجگی‌های دهقانی، رئیسان جمعیت‌های دهات و مسئولین ساحه کشاورزی شهر پنجکنت ملاقات انجام داد. خبر می‌دهد دفتر مطبوعاتی رئیس شهری پنجکنت. ضمن سخنرانی به استفاده با ثمر زمین توجه نموده، با دریافت تخمی های خوش صفت و راه ماندن کشتی تیرماهی، جانب نمودن فعالیت گرمخانه ها، ذخیره محصولات کشاورزی در سردخانه ها، برطرف نمودن نارسایی آب پلیزی، با کار انداختن پایگاه های آبکشی جهت انجام دادن کشتی تیرماهی، زیاد نمودن میدان باغ و تاک و دیگر مساله های مربوط به ساحه کشاورزی با مسئولین سپاه شوی مشخص داد. ذکر گردید که استفاده ثمرناک زمین و رشد ساحه کشاورزی کفیل تطبیق یکی از هدف‌های استراتژی مملکت رسیدن به امنیت آذوقه‌واری میباشد. رئیس شهری پنجکنت خالق‌زاده عبدالخالق در جمع‌بستی مشورت برای ارائه دستور و مسئولیت‌ها به معاون رئیس ولایت اظهار سپاس نموده، تاکید نمود که کشاورزان شهر و دهات پنجکنت باستانی در استفاده زمین و رویانیدن حاصل تجربه غنی دارند و آن را در تأمین امنیت آذوقه‌واری با ثمر استفاده می نمایند. گزارش صبرینه اکرم و وایس نوجان خالف. شنبه گذشته در میدان مرکزی شهر یارمارک فروشی محصولات کشاورزی تشکیل کرده شد که نرخ ها نسبتاً به بازار ارزان و دسترس بودند. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه. با مناسبت 31 سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، با تشبث مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهری پنجکنت در مرکز شهر در نزد ساعت یارمارک فروش محصولات کشاورزی برگزار شد. یادآور می‌شویم که در این یارمارک تشکیلات کارخانه‌ها، خواجگی‌های دهقانی، جماعت‌های دهات و دیگر صاحبکاران محصولات خیش را با نرخ‌های نسبتاً ارزان به خریداران پیشکش نمودند. معاون رئیس ولایت سوخت ظریف میردادو با همراهی رئیس شهر عبدالخالق خالق‌زاده و دیگر مسئولین از یارمارک فروش محصولات کشاورزی دیدن نموده، بار دیگر اصرار داشتند که باید در اساس دستور سپارش‌های اساس‌گذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، هدایت‌های رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌بای احمدزاده، ریاست کشاورزی، خواجگی‌های دهقانی و کارخانه های استحصالی برای تامین بازار استعمالی با مال و محصولات نسبتاً ارزان تمام تدبیرهای ضروری را عملی سازند. همزمان به رهبران خواجگی های دهقانی و کارگاه های استحصالی دستور داده شد که آنها باید در پرتو دستور سپارش های پیشوای معظم ملت که در ملاقات با فعالان ولایت ختلان و ولایت سوخت ابراز نمودند، جهت به دوره تیرماه و زمستان ذخیره نمودن محصولات کشاورزی به ساکنان همه طرفه مساعدت نمایند. مورد ذکر است که در این یارمارک فروش از طرف جمعیت دارای مسئولیت محدود شیراز یک مقدار مواد شیری پیشنهاد گردید که آن هم از طرف رهبریت و هم از طرف خریداران برای صفت خوب و نرخ‌های دسترس پذیرایی شد. همینطور ساکنان شهر و دهات پنجکنت از محصولات یارمارک
برخوردار شده برای تشکیل کنندگان عرضی سپاس کردند. ضمن صحبت یک نفر صاحبکار و یک نفر خریدار اندیشه هایشان را چنین بیان کردند. محصولات از کدام خواجگی؟ خواجگی دهخانی لایق شیرعلی. از جماعت دهخانی لایق شیرعلی؟ شما چی آوردیم از بازار با؟ امروز کارتاشکا، همیدار. همیدار ها؟ نسبت به بازار ارزان است؟ خب، کارتاشکا چند؟ سه سومونی. تربوزکا از چند؟ از پنج سومون. بولویا؟ این پمیدارو چند بود؟ پمیدارو چهار سومونی. چهار سومونی ها؟ آینده همه خورو تشکیل می شوند می؟ خدا خواهد. حالا شما امروز خریدار چی فکر داریم؟ نمجه با امروز با اقدام رئیس شهری پنجکن همجه هم یارمکی محصولات ارزان. ما رئیس محترم همه خیلی مندبار هستیم که من همین یه خانوم من همیشه هر روز من همیشه همین کالا رو کنند و من همین ارزان موقع من همیشه رو بایشتران من حال از بازار همش کتی من همین یک سومی یک و نیم سومی یا دو سومون ارزان هست. ارزان ها؟ ارزان. حالا شما روزی هستید؟ ما همه وقت روزی هستیم. سلامت باشید. آباد باشید. رحمت شما هم باد. واقعا تشکیل چنین یارمارکه ها برای مردم قابل قبول است. چند نفر ساکنان شهر پنجکن بدون میکروفون با ما اصرار داشتند که اگر از طرف مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن هر هفته چنین یارمارکه ها تشکیل کرده شود، آن میتواند برای پاس کردن نرخ محصولات کشاورزی در بازارها و همزمان ذخیره مواد خوراکی برای هر یک خانواده همه طرفه مساعدت نماید. برنامه را ادامه می دهیم. صبح سنه 5 سپتامبر سال روان مجلس هفتواری نظارتی تحت رهبری رئیس شهر پنجکنت عبدالخالق خالق‌زاده دایر شد و ضمن آن نتایج هفته گذشته تحلیل و بررسی گردیده نقشه وظیفه ها برای هفته نو معین شدند. متوجه باشید با گزارش خبرنگاران ما. در تالار خرد مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکنت مجلس نظارتی نزد رئیس شهر برگزار گردید که در آن معاون یکم، معاونان رئیس شهر، مدیران شعبه و بخش‌های مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر، سرداران ریاست‌ها، کمیته‌ها، رهبران کارخانه و تشکیلات‌ها و نمایندگان وسایل اخباری عامه اشتراک نمودند. در جلسه نخست سرمعمار شهر جمعه رحمت‌الله دایر به بنیاد انشاءات جشنی و ساختمان دیگر این شادهای حساب داد. رئیس شهر مسئولان صحای ساختمان را به صفدار نمود که ساختمان همه این شادها را زیر نظارت قرار دهند. از روی اجرای نقشه دعوتی تیرمه های جوانان به صف قوه های مسلح جمهوری تاجیکستان به راه ماندن کارهای ترغیباتی و تشویقاتی بین جوانان، حقوق شناس مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر داستان اورونبایف گزارش داد. جهت آمادگی ها به سزاوار استقبال گرفتن 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، ترتیب نقشه چاره‌بینی ها، حسابات سرمتخصص شعبه تشکیلی و کار با کادرهای دستگاه رئیس شهر نگار زمانوا شنیده شد. رئیس شهر پنجکنت خالق‌زاده عبدالخالق، مسئولان مؤسسه دولتی رکلامه بیرونی آرایشی و چراغانکنی شهر، کارخانه فرعی دولتی خواجگی منزلی و کمونالی را جهت نصب شعار و آویزه ها تازه آزاده نمودن خیابان های مرکزی شهر وظیفه دار نمود. همچنین در ادامه جلسه رئیس شهر توجه رهبران تشکیلات و مؤسسه های مربوطه را اید به آمادگی به تجلیل جشن 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان اجرای سری وقتی سپارش ها جلب نموده، جهت وارد نمودن تغییرات ها به نقشه ژنرالی شهر، حل مسئله بنیاد پایگاه سیاهی با جلب سرمایه صاحب کاران، بنای اگنتی حفظ اجتماعی و نفقه، بخش بایگانی ویلایتی، راهاندازی کارهای ترغیباتی جهت به خدمت حربی جلب نمودن جوانان، دستگیری صاحب کاران که در شهر بناهای استقامتی و دیگر انشاءات ساختنی اند، همچنین اجرای نقشه انداز، تنظیم انعنه و جشن و مراسم ها، بررسی مراجعات شهروندان از جانب مسئولین شعبه کار با زنان و عائله، شعبه معارف شهر، شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس شهر به راه ماندن کارهای ترغیباتی و تشویقاتی بین زنان و بانوان مسئولین را پرسیده جهت رفع کمبودی های جای داشته سپرش های مشخص داد. مجلس نظارتی را رئیس شهر پنجکن جنبست نموده از مسئولان تمامی ساحه ها دعوت به عمل آورد تا وظیفه و سپرش ها را سری وقت اجرا نمایند. گزارش صبرین اکرم و ویس ملجان خالف.
طبق نقشه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهری پنجکنت، رئیس شهر عبدالخالق خلق‌زاده در جماعت دهاتی یوری با رفت بنیاد صنف‌خانه‌های علاوگی، تدبیرهای ساحل مستحکم کنی در موضع‌های خوفناک دریای زرافشان شناسگردیده ساکنی معیوب دهه یوری را مورد عیادت قرار گرفت. رئیس شهری پنجکنت عبدالخالق خلق‌زاده در دایره نقشه بازدیدها از جماعت‌های دهات که در زمینه دستور سپارش‌های اساس‌گذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام‌علی رحمان و رئیس ولایت سوخت رجبوی احمدزاده صورت می‌گیرند، این نوبت از جماعت دهاتی یوری دیدن نمود. در این بازدید رئیس شهر نخست از رفت آمادگی بنای نوی مؤسسه تعلیمی در محله فشونی دهه یوری که با تشبث و سرمایه گذاری صاحبکار شیر محمد جورایف برای 480 خواننده در دوبست بنیاد می شود دیدن نموده، با مسئولان دستور داد که آن در روزهای نزدیکترین برای قبول خوانندگان آماده کرده شود. چنان پیشوای معظم ملت همیشه اظهار می دارند معارف نیروی توانو و پیشبری کشور است و امروز و فردای مملکتمان با آن علاقه ناگسستنی و قوی دارد. باید گفت که به مناسبت 30 سالگی اجلاس 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان و 31 سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، ده ها صنف‌خانه‌های علاوگی و مؤسسه‌های تعلیمی ساخته به استفاده داده شدند و مردم از صلح و ثبات و آرامی و آسایشتگی مملکت شکرگزاری کرده در تاجیکستان صاحب استقلال عمر به سر می‌برند. اینچنین در دایره این سفر رئیس شهری پنجکنت عبدالخالق خلق‌زاده با کارهای ساحل بندی سوی سیلروی بین دهه یوری و ساختمان مرکز تجارتی در این دهه شناس شد. جهت دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت در سمت استفاده ثمرناک زمین تدبیرهای مشخص عملی می شوند. در زمینه دستور سپارش‌های رهبری دولت در صحبت‌ها با مسئولین جماعت دهات و ساکنان توجه آنها را به استفاده بوسمر زمین، ذخیره نمودن مواد زوقه برای دوره زمستان گذرانی سالهای 2022-2023 کشتی تیرماهی زیروات ها جلب نموده، موادی خوراکی ذخیره نموده ساکین دهه مصطفی قل مرادوف را دیده نمود. باید یادآور شد که در این سفر رئیس شهری پنجکنت عبدالخالق خلق‌زاده یکی از ساکنی دهه یوری جماعت دهاتی یوری جمعه رستمف را که مجروح است عیادت نموده به او مواد خوراکه تقدیم نمود. تاکید گردید که دستگیری طبقه های احتیاجمند اهالی در سیاست اجتماعی حکومت مملکت جایگاهی خاصه دارد و آنها همیشه با غمخوری فرا گرفته می شوند. گزارش مهندس اتملایو و شاه حسین صالحوف. با مناسبت 31 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان، از طرف شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس شهر در همکاری با مأموریت آثارخانه جمهوری تاریخی و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رویتکی در موضوع نقش استقلال در تقدیر ملت کنفرانس علمی عملی گزارانده شد. استقلالیت دولتی نشانه هویت و آزادی، این افتخار ملت است. استقلالیت یکی از دستاوردهای مهم ما تاجیکان به حساب رفته. برای معرفی تاریخ و فرهنگ پرغناوتمون در سطح جهانی امکان فراهم آورده است. محض همین استقلالیت است که ما امروز صاحب دولت، زبان و هویت خیش هستیم و در عرصه بین المللی آبرو و اعتبار خاص خود را داریم. امروز کشوری ما را همچون کشوری صاحب استقلال دموکراتی و دنیاوی میشناسند و اعتراف میکنند. ما را میباید به قدر این نعمت بی‌بها رسیده برای ابدان نگاه داشتنی تنجی و آسودگی وطن و پیشرفت آن سهمی با سزای خود را گذاشته باشیم. بخشیده بس 1 سالگرد استقلال دولت جمهوری تاجیکستان در آثارخانه جمهوری تاریخی و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رویدکی شهری پنجکنت کنفرانس علمی تحت عنوان استقلالیت رمزی صاحب استقلالی و وطندوریست برگزار گردید که در آن نمایندگان یک قطار ساحه‌ها اشتراک و سخنرانی نمودند. نخست رهبری آثارخانه مقصود میزرابزاده با کاری کنفرانس آغاز بخشیده درباره دستاوردهای دوران استقلال ابرازی اندیشه نمود.
سپس مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس شهر سعید یونسی، مدیر بخش کاربازنان و اویلهی نزد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهری پنجکند روزی ماه شدی و مدیر شعبه ترغیبات و اطلاعاتی کمیجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهری پنجکند اولوغبک حسینوف، رئیس بخش پنجکندی اتفاق نویسندگان تاجیکستان دولتشاه طاهری، کاتب مسئول بخش پنجکندی اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان توردیبوی صالح‌زاده و دیگران سخن گفته درباره حفظ استقلالیت و دانستن و قدر کردن ارزش های آن، تربیه جوانان در روحی وطن دوستی، حفظ ارزش های ملی و ترغیب و تشویق میهن پرستی در بین جامعه خصوصا جوانان ابراز عقیده نمودند. ذکر گردید که ما در عرفه سالگرد نوبتی استقلال دولتی قرار داریم و ضرور است که بیش از پیش به قدر صلح برسیم و اهمیت این دستاورد نادر تاریخی را درست درک نموده جهت حفظ آن سهم گذار باشیم. گزارش مونیسا اتملویوا و اسماعیل جان خولاف. مأموریت کمیته اتفاق کسبه و کلی کارمندان شرکت صدا و سیما در شهر پنجکند با معاون مدیر بخش فرهنگ شهر پنجکند عمرزاده گلنارا نسبت وفات مادرش همدردی بیان نموده از درگاه خداوند صبر جمیل میخواهند. بینندگان گرامی، این بود برنامه تراتی پیغام. تا برنامه نوبتی سلامت و سربلند باشید. خیر.